دوستان عزیز السلام علیکم، شما رو خوش آمدید میگم. آشپزخانه نوریه علی. امیدوار هستم که از ویروس کرونا در حفظ امان خداوند باشین و روزه و نمازتان و عباداتتان به دربار خداوند قبول و مستجاب شود. امروز بازم شما رو خوش آمدید میگم به یک غذای جدید و بسیار مزه‌دار و همینطور مشتاق که عبارت از کرایی کباب شامی است که البته بسیار مزه‌دار است. ما پخته کردم، ترای کردیم، بسیار مزه‌دار است و امروز میخوایم برای شما شیر کنم. امید است که پخته کنید، خوشتون بیاید و در این ماه مبارک رمضان نوش جان کنید. که البته این غذای ما پیش غذایی است، پیش از غذا خورده میشه، یعنی در افطار خورده میشه و اگر شما میتونید این امرای چلاو یا بعضی غذای دیگه که دارین یک جای نوش جان کنید. که رسیپی ما عبارت از 1.5 پوند گوشت کوفته دارم، دو عدد کچالو رقم چیپس ما تو تکل اینجا ماندیم. موادی که در داخل کوفته ما اضافه میکنم یا مکسش میکنم عبارت از گشنیز تازه است، پیاز است، بانجان رومی است، سیر تازه است. البته که این ترکاری های ما باید همطور خشک باشه، یعنی که هیچ او نداشته باشه و همچنان کوفته باید خشک باشه و او در بینش وجود نداشته باشه. و همچنان برای مغز کوفته ما از مسائلی که ما اضافه میکنم عبارت از نمک است، مرچ سیاه، مرچ درست تند است و همچنان گشنیز خشک است که هر کدام از اینا ما یک قاشق چای خوری مندازم و نمک به قدر ضرورت. حال ما همه این مواد امر کوفته خود مکس میکنم و وقتی که رخته کردین اگر تایم داشتین میتونین که تقریبا 20 دقیقه بانین که خوب مغز کوفته مواد به خود جذب کنه. حال ما امی کوفته امر مواد که دارم اینا رو مکس میکنم و به شما نشون میدم. اینال ما می پیاز که میده کردیم، البته بگویم پیاز بسیار خرد نمیکنیم، تقریبا پیاز نگینه‌ای قطع میکنیم. امرای همی سیر، بانجان رومی که ریزه کرده بودم و یک کمه که از گشنیز تازه و باقی اینیا رو میمانم که بعد از او دوادی آخر در سر کباب خود مندازم و به شما نشان میدم. اینال از این مساله جات، البته گشنیز خشک، مرچ خشک درست، البته من بسیار خوش دارم که سپایسی یا تند شود. 1.5 قاشق انداختم و از مرچ سیاه میده شده 1 قاشق چای خوری مندازم و نمک به قدر ضرورت، البته به رقم که شما خوش دارید، تقریبا 1 قاشق چای خوری و یا قدر که شما خوش داشته باشید. اینا من تمام از اینا رو با هم مکس میکنم. 2 سال من تمام این مواد امر گوشت خوب مشت میکنم، البته تا وقتی مشت میکنم که امی چسبی خود گوشت بیرون بره و تمام از این ترکاری باب و مسالجات به خود جذب کنه. تقریبا مدت 7-8 دقیقه من خوب مشت کردم که تمام این مسالجات و ترکاری را به خود جذب کرد. اینال من بر یک چون وقت کم است بر 10 دقیقه میمانمش، باز بعد 10 دقیقه بعد پخته کردن رو شروع میکنم. روغنم کاملا داغ است. اینال من کبابا را درست میکنم و در روغن سرخش میکنم و شما ببینیم که من چی میکنم. البته دسته خود کمک تر میکنم که گوشت دست من نچسبه. گوشت به اندازه منظم باید بگیرید. من همیشه از امی استرایی که برای جوس هاست استفاده میکنم. این رقمی در مغز کوفته خود داخل میکنم و خوب ایره در دور از این استرا یا نیچه ایره خوب نازک میسازم. البته اگر شما استرا در دسترستان ندارین میتونین که از ملاقه های چوبی تان از دستش استفاده کنید. به این شکل اینال من میکشم و در روغن میندازم. میتونید که اگر استرا رو استفاده نکنین یا مینیچه اگر استفاده نکنین میتونید کبابتان به این شکل جور کنید و در بین روغن بندازید.
دوستان عزیز، ما کبابا را هر کدام شد تقریبا مدت 3 دقیقه پشت و رویش سرخ کردیم در روغن. حالا تقریبا 80% پخته شده. حالا وقتی رسیده که این کچالوهایی که ما ریزه کرده بودم یاره کل شد در دور بر کباب مندازم تا همزمان که دی کباب ما کچالوها هم پخته شد. و درجه حرارت هنوزم در میدیم های است، یعنی از درجه مابین یا میدیم کرده کمک بالاتر است. 15 دقیقه ماندم کوفته را یا کباب امروز می کچالو کال پخته شده و باقی مانده چیزی که مانده عبارت از بانجارمی و پیاز و مرچ است که را من سر از یا مندازم. البته بانجارمی را ما الخلقه تیار کردیم. می گشنید باقی ماندم کسی را سرش مندازم. اینا لیده بر 10 دقیقه سرپوشش میمانم در دم. این آل بالکل آماده تیار است، آماده شده و ما در آخر ما یک کمک مرچ سیاه البته در سرش اضافه میکنم و از کارای بیرون نمیکشم به خاطر منتظر روز افطار هستیم بخیر که روزی خود افطار کنیم و بعد از اون ما در غوری میکشم. در آخر از همه شما تشکر میکنم از کامنتایتان، از اینکه چینل ما را سابسکرایب میکنین و از اینکه برای ما ایمیل روی میکنین. یک گل ممنون شما میباشم و در آخر بازم تشکر میکنم، خواهش میکنم که بازم که چینل ما را سابسکرایب کنین و ما را حمایت کنین. ان شاء الله تا ویدیوهای بعدی همه شما دوستان را به خدای کریم رحیم میسپارم. روزا و نمازتان قبول و در حفظ و امان خداوند باشید.